خب میدونم که CSS به اون صورت من زیاد درس ندادم، به خاطر اینکه CSS یه مقداری آسون هست، یعنی واقعا آسون هست، خیلی راحت یاد گرفتنش و اونایی که با CSS اشکال پیدا میکنن دیگه اصلا باید کلا دور وب دیزاینینگ رو خط بکشن، چون CSS واقعا آسونه و هر شکل و شمایل میده. چیزی داریم به اسم Live View که فعلا ادیتور من چیز نمیکنه، کار نمیکنه واسه Live View، به خاطر اینکه بهش میگن Sublime Text، ولی شما میتونید با ادیتور مثل Coda2 یا مثلا Bracket بتونید لایو رو نگاه بکنید. یعنی به هر موقع که شما دارید کد رو اینجا می‌نویسید سمت راست خود به خود نمایش داده بشه. خب من از شروع می‌کنم، چون این درس یه مقدار ممکنه طولانی بشه، شروع می‌کنم CSS رو با اینجا چیز می‌کنم، کار می‌کنیم و این رو من یه مقدار کوچیک کنم که شما ببینید. بادی رو دید که ما انتخاب کردیم، من سرچ ایریا رو پیدا می‌کنم. سرچ ایریا این قسمت بالاست. خب میگم این رو برای من دیزاین بکن، یه مارجین صفر بهش میدم، یعنی مارجین از بالا و پایین صرف میدم، بالا پایین مقدار اول آوتو سمت راست و چپ صرف میدم و آوتو میندازه وسط، تکست الاین میندازم سنتر، تمام اینا رو میندازه سنتر، این و این رو میندازه سنتر، بک‌گراندش رو این رنگی میکنم، پدینگش رو میدم 10 پیکسل. پدینگ یعنی چی؟ یعنی از مقداری که این بالا فاصله، پدینگ میشه فاصله داخلی، مارجین میشه فاصله بیرونی، و ویدتش رو میدم 30%. چرا درصد میدم؟ به خاطر اینکه داینامیک، از همینجوری که من کوچیک و بزرگ میکنم، ببینید من این البته نه، ولی یه مقدار اینو بزرگ کنیم، گوگل کروم این کوچیک بزرگ میکنم، اینو ببینید چون درصد دادیم بهش، تکست ها بزرگ و کوچیک میشه، بهش میگن به اصطلاح درصدی. خب و این وب کیت border radiusش رو و موز border radiusش رو و در آخر border radiusش رو مقدارش رو میدم 10 پیکسل، 10 پیکسل صرف صرف. اینا چیه؟ اونا که CSS یه مقدار اشکال دارن. این بالا، راست، پایین، چپه، یعنی به صورت ساعت نگاه بکنید، clockwiseش میگه، یعنی بوردری که میدی این گوشه، بالا، راست، پایین، چپ، یعنی همینجوری میشه بالا سمت راست، اینجوری بهش بوردر میدید. خب ویب کیت برای گوگل کروم هست، موز برای موزیلا یا فایرفاکس هست و border radius هم واسه هر دوتاش عمل میکنه، یعنی اول میاد دنبال این میگرده، اگر پیدا کرد نکرد میره ببینه واسه کدوم براوزر بده. الان ما اینو سیو بکنیم، اینجا ریفرش بزنیم، میبینید که این سرچ فیلد اینجا تغییر پیدا کرد، چون درصد دادیم بهش، میبینید که کوچیک بزرگ میشه به این صورت، و اینجا ما دیگه border صفر دادیم اینجا، چون نگاه بکنید دوتاش صفره، اینجا دیگه border radius نداره، یعنی border radius یعنی منحنی border. خب من B میزنم، نگاه بکنیم فلان اینجوری. خب کار بعدی که میکنیم اینه که ID search area label رو میگیریم. label این live search که من وقتی روش کلیک میکنم روش زوم میشه، label رو میگیریم، چیکار میکنیم؟ یه فونت بهش میدیم bold 13em arial، یعنی bold که میدونید چیه، bold یعنی bold کردن، این چیز فونت معمولیه، بولد هم دیگه بولد همه میدونن. 13EM EM هر EM میشه 16 پیکسل، یعنی 16 پیکسل، و اریال اسم فونته، و اینجا تکست ترانسفورمش رو میکنیم اپر کیس، یعنی اینا رو همه رو اینو همه رو برداره چیکار بکنه، به جای اینکه با حروف کوچیک نوشتی بزرگش بکن. پدینگ باتوم پدینگش رو فاصله داخلش رو بده 5 پیکسل و کالرش رو بکن این رنگی، و این همینه. قبل از اینکه من اینو بذارید بردارم سیو بکنم ببینیم این چی شد، ببینید که لایو سرچ حروف بزرگش کرد و کاری که بهش گفتیم انجام داد، کلرش هم کرد یه مقدار قرمز. میام یه سرچ ایریا پاراگراف این رو در نظر میگیریم، میگیم چیکار بکن، داخل این میگیم مارجینی که بهش میدی صفر باشه، یعنی فاصله بیرونیش صفر باشه. لاین هایت یعنی اندازه هر لاینی با لاین بعدی رو بهش میگن لاین هایت، که میشه 16 پیکسل یا میگیم 1EM. 1EM با 16 پیکسل برابره، هیچ فرقی نمیکنه. خب ما میدیم اینجا 1EM. و پدینگ باتوم یعنی فاصله بیرونی پایین، فاصله درونی پایین 5 پیکسل، و به همین راحتی این کار انجام میشه، و اینو ریفرش میزنیم که ببینید چسبید به بالا. خب چی میمونه؟ یه مقدار این سرچ
سرچ چیز میمونه، این آیدیش بود سرچ دیگه. خب من چیکار میکنم؟ میگم سرچ اریا اینپوت، اینو میتونم در نظر بگیرم. البته نگاه بکنید این ایندکس رو، اینپوتش آیدیش به نام سرچه، میتونیم اینو در نظر بگیریم، ولی من گفتم چی، برو سرچ اریا رو در نظر بگیر اینپوتش رو، جفتش هم میتونید انجام بدید، بستگی به خودتون داره. سرچ اریا اینپوت یعنی برو آیدی سرچ اریا رو پیدا بکن. یه بار دیگه میگم، اونایی که چرا میگن دو تا ولیو اینجاست، یعنی برو از آیدی سرچ اریا که از اینجا شروع میشه تا اینجا آیدیش سرچ اریاست، برو اینپوت، تگ اینپوت رو پیدا بکن. به همین راحتی وقتی که پیدا کردین تگ رو، ببخشید اگه یه مقدار پایین تایپ میکنم چون جا نیست، ویت 80% یعنی ارزش 80% باشه، یعنی 80% بزرگش بکن و تکست الاین سنتر بنازش وسط. الان نگاه بکنید وسط نیست، اینجا یه فاصله داره و قبل از اینکه اینو اجرا بکنیم یه ریفرش بزنیم اینجا، نگاه بکنید افتاد وسط و 80% نگاه بکنید بزرگ میشه. به خاطر این درصد دادم، چون سرچ ایریای من بزرگ میشه وقتی این کار رو انجام میدم. و پایین چیکار میکنیم؟ میگیم آپدیت، آپدیت رو بگیر. آپدیت چی بود؟ آپدیت این دیو تگ ما بودش که این پایین قرار میگیره، هر جیسون فایلی رو دادیم بهش. که من اگه اینجا بی بزنم، یه بی بزنم که اینا نمایش داده، دیو تگ های آپدیت ایناست، تمام ایناست که قرار میگیره. حالا بروت میدم که یه دونش معلوم شه. بروت، بروت یا کروت. خب آپدیت میگیم چیکار بکن؟ فونت فامیلی روش بذار جورجیا، تایمز نیو رومان، تایمز و سرف. چرا این داخل سمیکالون کوتیشن هست؟ میگم سمیکالون. چرا این داخل کلی میگم کلی برست؟ اصلا واقعا بعد از ساختن 800-900 ویدیو دیگه آدم قاطی میکنه. تایمز نیو رومان داخل دابل کوتیشن هست، به خاطر اینکه بین اسم فانت ما بینشون فاصله داره، به خاطر همین داخل دابل کوتیشن هست. ولی اینا که باشون بینشون فاصله نداره رو میتونید دابل کوتیشن ندید، بدین هم هیچ فرقی نمیکنه، کار میکنه. پس این فونتشو عوض کن، میگم آپدیت رو ارزشو بکن 70%، مارجین فاصله بیرونیشو بکن بالا پایین صفر، یعنی بالا و پایین صفر. الان یه فاصله بیرونی داره، نگاه بکنید پایین هم فاصله بیرونی داره. چپ و راستشو بکن آوتو که بندازه وسط. آوتو یعنی از چپ و راست برو اندازه رو در نظر بگی و بنداز وسط. بوردر بالا، یه بوردر بهش میدی بالا که بشه 1 پیکسل. داتت، داتت یعنی مثل داش، مثل خط فاصله. و رنگش هم بکن خاکستری، سی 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 یعنی خاکستری. خب من اینو دوباره سیو میکنم نمایش بدیم اینجا، یه بی بزنم اینجا نگاه بکنید. فعلا اینجا فعلا نگاه بکنید یه بوردری ما داریم این بالا، شما خیلی نمیبینیدش چون رنگش خاکستریه، ولی خب همینجوری که جلو بریم با هم دیگه میبینید، چون الان کل چی رو در نظر گرفته؟ آپدیت و اینا همش داخل آپدیت هستش، همش. خب ما باید در نظر بگیم دونه دونه هم بهشون استایل بدیم. خب میام چیکار میکنیم؟ پایین میگیم آپدیت UL رو در نظر بگیم. آپدیت UL چی بود؟ هر کدوم از اینا، هر کدوم از این نتیجه ها داخل یه ULیه. این S داخل این یه الایه، این الایه، این عکس الایه و این پاراگراف هم الایه. و این الایه همش داخل UL قرار گرفته. میگیم داخل این چیکار بکن؟ لیست استایل بکن نون، یعنی لیستی که بهش میدی این بولت پوینت ها رو وردار لطفا، نان یعنی بولت پوینت ها رو وردار، استایل نده بهش. مارجین فاصله بیرونی رو بکن صفر در صفر و فاصله درونی هم بکن صفر و این رو سیو بزنیم. همینجوری شما نگاه بکنید ببینید الان بی میزنم یه بولت پوینت نداریم. و این چیکار میکنیم؟ آپدیت یو ال ال آی هر کدوم از اینا رو، حالا یعنی این و این عکسه، استایل بخوایم بدیم چه جوری؟ ارزشو بکن 100%، یعنی دیگه این فاصله رو بردار لطفاً، کل سفر در نظر بگیر و فاصله بیرونی بالا پایینشو بکن صفر و چپ و راستشو بکن 20%، یعنی فاصله بیرونی این از اینجا تا اینجاست، فاصله درونی منظره میخوام. اینجا یه خطی داره خیلی کوچیکه، اگر من این رو بزرگ بکنم این خط رو نگاه بکنید اینجوری معلوم میشه، میبینید؟ منتها من میگم چیکار بکنیم؟ فاصله درونیش که میگم بالا پایینش بکن صفر و بکگراندش هم بکن ای ای ای. حالا میبینید چه رنگیه. پدینگ باتوم فاصله بیرونی پایینش رو بکن 10 پیکسل. میتونستیم این کار رو این بالا انجام بدیم مثلا، ولی
گفت این دیگه اوورراید میشه بالا، و ارتفاعش هم بکن 110 پیکسل و اوورفلو رو بکن هیدن. اوورفلو یعنی وقتی که شما این فاصلش از توی این باکس زد بیرون مخفی کنش، به صورت مخفی درش بیار، و border bottom یه border هم به پایینش بده. border up داریم، حالا یه border bottom، به هر کدومش یه border bottom بدیم. این border bottom این بالایی میشه، اینم border bottom این پایینی میشه، و هر کدومش اگه یه border bottom بدیم، منظورم اینه که ببینیم خودش الان border بالا داره، خب دیگه احتیاج به border بالایی نداره. border bottom این یعنی یه خط به این بدیم، به این UL تگ بدیم، میفته این پایین. خب این خط پایینی این حساب میشه، ولی خط بالایی این هم حساب میشه. بخاطر همین یه دونه بیشتر احتیاج نیست بدیم. سیو بکنیم الان اینجا نمایش بدیم. یه بی بزنم من اینجا. خب نگاه بکنید فعلا تا اینجا تغییر پیدا کرد. هیدن یعنی چی؟ اوورفلو هیدن یعنی اگر از این باکس افتاد بیرون مخفیش کن لطفا. ببین الان از این باکس افتاده بیرون، یه border پایینم دادیم داتت، یعنی نقطه ای دادیم بهش که زیده. خب حالا ما این عکس ها رو کوچیک میکنیم، میگیم update الای هاور، یعنی هر کدوم از اینا که ما روش موس رو میبریم این کار رو انجام بده. هاور یعنی موس بردن. یه بکگراندی بهش بده، یه کمترین ارتفاعی که میدی بهش 110 پیکسل باشه، یه ارتفاع بده بهش 250 پیکسل، و اوورفلوش هم بکن ویزیبل. وقتی موس رو میبریم روش بکن ویزیبل. الان سیو بکنیم، ریفرش، یه بی بزنم. نگاه بکنید هر کدوم که موس رو میبرم روش، میبینید اینا ظاهر میشه. ولی خب یه حالت فعلا بدیه که من هنوز درست حسابی تمامش نکردم دیزاینم. میگیم چیکار بکن؟ آپدیت H2، یعنی این چیزا رو در نظر بگیر. اینا بهش میگن H2، این تیترا رو. میگیم چیکار بکنی؟ استایلی که بهش میدی مارجینش رو بکن صفر، یعنی فاصله بیرونش رو بکن صفر، پدینگش رو بکن صفر، فونت سایزش رو بکن 1.2 em، و پدینگ باتومش هم بکن 5 پیکسل، و پدینگ تاپش رو بکن 20 پیکسل، فونت فامیلیش هم بکن اریال هلوتیکا سنس سری، و کالرش هم بکن این رنگی، border باتومش هم بکن 1 پیکسل داتد CCC، و مارجین باتومش هم بکن 10 پیکسل. پس این شد فاصله بیرونی، فاصله درونی، اندازه قلمش، فاصله درونی پایین، فاصله درونی بالا. اول صفرش کردیم و بعد اینا رو تعریف کردیم. میتونیم اینا رو هم بیاریم بالا تغییر بدیم، ولی میتونید اینجوری در نظر بگید که اینجوری راحت تره. فونت فامیلی، نوع فونتش و اینا الاخ. خب الان یه ریفرش بکنیم، یه بی بزنیم، نگاه بکنید رنگش این رنگی شد، این فونتاش هم تغییر پیدا کرد الاخ. خب استایل بعدی ایمیج عکس ها، آپدیت IMG، float left، بنزش سمت چپ، float left، و عرضش 80 پیکسل، مارجین فاصله بیرونی، فاصله بیرونی سمت راست 10 پیکسل، و border radius، یه borderی که بهش میدی منحنیش مثل این بالایی، border radiusش 10 پیکسل. این برای کرومه، این برای موزیلاست، و این هم برای تمام براوزرهای دیگه. و اینو سیو میکنیم الان اینجا نمایش میدیم. بی نگاه بکنید الان اینجوری معلوم شد. خب الان من اینو بنزم، فکر میکنم الان یه مقداری بهتر شد، ولی این فاصله های پایینی رو دیگه باید برداریم. این فاصله های پایینی زایش کرده، ولی بهتر شد، خوشگلتر از قبل شد، نشد. خب این پایین فعلا تا اینجا درست کردیم، این رو سیف کردیم. فکر میکنم الان این سرچ ما، من اگه برم توی پوشه 14 و این رو سیف کنم تمامش رو، باید یه ایجکس رو بزنم الان، مثلا بزنم سرچی که من بخوام بکنم مثلا بی، نگاه بکنید بهتر شده. خب دیدید که تا اینجا این کار رو کردیم، بد نشده، یه مقدار این تغییر پیدا کرده که سرچ فیلد ما هست که درستش میکنیم، و این زشتی ها رو یه مقدار رو با CSS animation، Ajax درسش تمام شده فعلا، CSS animation جلسه بعدی که جلسه آخر Ajax هست درست میکنیم، و این پروژه رو به پایان میرسونیم جلسه دیگه، که این فاصله و این یه مقدار خوشگل ترش بکنیم دیگه.